شد، نه با شمشیر خون ریز، با سخاوت قلب شاه جنگ شایع بی‌نظیر شد. سپاه نداشت ولی عدل سپاهش بود، هر شهری میرسید آزادی میداد نه خارج. بچه‌ها خونه‌تونو بسازید، معبودتونو بپرستید. من نمیخوام زمین رو سر هم بزنم، من میخوام آزادی رو تو تاریخ ثبت کنم. کورش، نامی که جهان رو آزاد کرد، از بابل تا الدیا در هر دل عدالت جا داد. منشورش نوشته هیچ کس حق نداره به خدا بیاد اعتماد کنه. اولین سننده حقوق بشر با خون ایرانی نوشته شد. امروز میگن قدیمی ها وحشی بودن، ولی 200 سال پیش کوروش داشت آزادی میداد. یهودی ها گریه میکردن تا اومد نجاتشون داد، نه برای سلطنت، برای ایمان. این واقعیت بزرگ. تاجش از طلا نبود، از اعتماد مردم بود. سپاهش از انسان بود، نه از ترس و اجبار. امپراتوریا میساخت ولی قلعه‌ای برای خودش نساخت، چون میدونست بزرگی توی عظمتش نیست، توی انسانیتشه. کوروش، نامی که جهان رو آزاد کرد، از بابل تا لیدیا در هر دل عدالت جا داد. منشورش نوشته هیچ کس حق نداره به خدا بیای اعتماد کنه. اولین سند حقوق بشر با خون ایرانی نوشته شد. حالا که دنیا میخواد مرز بزنه، ما یادمون باشه ما کوروش داشتیم. مردی که گفت تمدن یعنی احترام نه تسخیر. مردی که منشورش امروز هم تو سازمان ملل هست. پس بگوییم آخر این رپ نیست، این یادآوریست که ایرانی ها نه فقط شاه بودن، فرمان روبای اخلاق بودن. خودشد صدای اینی کم میشه و اینطوری یه مرد از پارس نامش رو جاودانه کرد، نه با طلا با انسانیت. کوروش همیشه یادش میمونه.